میایم امروز پیج کامپوننتس میخوانیم که پیج کامپوننتس چی است. اگر ما بیایم در کد ما، قسمی که شما میبینین ما همیشه لایو وایر کامپوننت های خود داخل ولکام دات بلید استفاده میکردیم که یک بلید بود که در خود راوت ما ریترن شده و در داخل از این ما چی میکردیم؟ اینمی لایو وایر کامپوننت خود استفاده میکردیم. خب اگر ما بخوایم که یک کامپوننت به قسم استفاده کنیم که وقتی در یک URL رفتیم اتوماتیکلی از بجای که یک بلید را ریترن کنه مستقیم اونمو کامپوننت ما را ریترن کنه. مثلا این کار چطور کرده میتونیم؟ فقط بجای از این که ما خود ولکام ریترن کردیم اینجا مستقیما میتونم چی کنم؟ اونمو لایو وایر کامپوننت خود ریترن کنم. مثلا میگم اگر کس به سلش رفت مستقیم در to do بازو کلاس کلاس ای که هسته خودش از اپ لایو وایر to do اینجا باید امپورتش کنین و بعد از او اینجا نوشته کنین. این میره مستقیم وقتی که کس به سلش رفت این میره مستقیم به لایو وایر و اینجا چی میکنه؟ رندر میکنه to do را. درست؟ اگر حالا به میره رفرش کنیم ببینین اینجا یک ایرر آمد. میگه شما کس یک لیاوت ندارین، باید یک لیاوت را جور کنین در کامپوننتس لیاوت اپ. قسمی که شما در درس های لاراول اگر به یاد داشته باشین ما همیشه یک لیاوت جور میکنیم که در ساختار از او اونمو خود کامپوننت ما و یا هم اونمو پیج های ما در داخل از او لود میشد. لایو وایر هم اونمو رقم یک مکانیزم داره. خب شما میتونین که برین در خودتان منولی را جور کنین، برین در کامپوننتس، بعد از او در داخل ویو یک فولدر جور کنین. اینجا مثلا در داخل از یک فولدر جور کنین به نام کامپوننتس، در داخل از او لیاوت و در داخل از او اپ. این کار کرده میتونین و یا هم طریقه ساده شی است که شما بیاین در ترمینالتان نوشته کنین php artisan livewire بعد کالن لیاوت. وقتی که انتر کنین ببینین اتوماتیکلی در views components layout app.blade.php بر شما یک فایل جور کرد. اگر اینجا بیایم در خود views در components ببینیم به نام app.blade.php خودش یک لیاوت جور کرد. در این چی هست؟ در این قسمت اول گفته تایتل هست که تایتل هر پیج اینجا براتون نشان میده. ایره هم براتون نشان میدم که چطور با جای ازی میتونید تایتل هر پیجتون اگر بود خوب، اگر نبود پیج تایتل ریترن میکنه. شما میتونید با جایش هر چیزی که نوشته میکنین. و اینجا داریم سلات. در داخل از این سلات ما در لاراول که بود در وجه از این سنتکس دیگه استفاده میکردیم، از این استفاده میکردیم، اما از سلات هم میتونیم استفاده کنیم. در داخل از این سلات اونمو لایو وایر کامپوننت هایش لود میشه. اگر حالا بیایم میره رفرش کنیم ببینین در صفحه خود سلش که هسته یعنی مین یورل ما در این قسمت همو تو دو را باز میکنه. خب ما میتونم بیایم اینجا چند راوت دیگه هم جور کنم. مثلا میگم راوت get سلش و بعد از او اگر نام شما کانتر و اینجا بگیم که کلاس کانتر بر ما نشان بده کانتر و کلاس. ببینین اینجا کانتر باید امپورت کنین و اینجا کانتر. اگر حال بیایم ایره ما بیایم اینجا نوشته کنیم که کانتر و ببینین کانتر بر ما نشان داد. الان ما میتونیم اینجا یک لیاوت جور کنم چون که لیاوت خود داریم. در قسمت بالایش یک نویگیشن بار جور کنیم که بتونیم بینشون نویگیت کنیم. ما اینجا بیایم در بوتسترپ میتونیم از این نویگیشن بار استفاده کنم و اینجا ایره پیست میکنم و اینجا میره رفرش میکنیم. ببینین دیزاین نداره، باید CDN خود بوتسترپ باید کپی بگیرم. میایم اینجا و در داکومنتیشنش و این قسمت باید که CDN اینی هسته. خب اینی از خب میتونم که اینمی CDN کپی بگیرم و یک لینک استایل شیت برش بگیرم بعد از او را پیست کنم. اینجا میایم یک لینک میگیریم که لینک ما CSS است و به جای hrefش ایره پیست میکنیم. حالا بیاین ببینین و ببینین نویگیشن بار ما جور شد. خب فقط میایم چی میکنیم که همه چیزاشو پاک میکنیم. مثلا این را پاک میکنم، این قدر پاک میکنم و اینجا چی میکنم که نوشته میکنیم که به جای از این نوشته میکنیم to do و اینجا با مو سلش بره و یکی دیگه هم جور میکنیم که او هست کانتر و به سلش کانتر بره. درست کانتر. اگر حالی رفرش کنیم ببینین این to do و اینجا کانتر کلیک کنین کانتر میره. اما اینجا گپی است که صفحه ما رفرش میشه
به خاطر از اینکه مثل سینگل اپلیکیشن جور کنیم که صفحه رفرش نشه، ما میتونیم بسیار یک چیز خوبه که خود لایو وایر داره به نام وایر نویگیت است. وایر نویگیت ما میتونیم ایره در خود ای تگ ما اضافه کنم، و همچنین در ای تگ دیگه ما هم که کانتر و تو دو هسته. اگر این کار کنیم، مال بیاین سر کانتر کلیک کنین، ببینین اتوماتیکلی خودش این سفر آورد و سر تو دو کلیک کنین اتوماتیکلی این سفر آورد. عادی یک سینگل پیج اپلیکیشن شد که ما توسط ویو، ریاکت و یا انگولر میتونستیم این کار کنیم، اما حالا توسط لاراول میتونیم. ببینین هیچ صفحه رفرش نمیشه و میتونیم صفحه خود چی کنیم؟ لود کنیم. این بود خوبیه چی؟ خود لایو وایر نویگیت. خب بجز از این ما میتونیم که اینجا تایتل هم نشان بدیم. ببینید اینجا تایتل ما پیج تایتل هست. چطور میتونم تایتل انجام بدم؟ میایم در قسمت تو دو و اینجا در خود کلاس تو دوی ما از یک سنتکس خود اتریبیوت لایو وایر که هست به نام تایتل کی اتریبیوت لایو وایر هست و اینجا برش تایتل میتونم. مثلا تایتل میگم تو دو و اینجا اگر بیایم و در آخرش سیمیکالن نخیر سیمیکالن نمیخواه و اینجا رفرش کنیم، ببینین اینجا تو دو برمان نشان داد. این میره ما میتونم که این میره کار در کانتر هم کنم که هر وقتی که ما بخوایم خود تایتل تغییر بدم، میگم که تایتل اینجا گفته که تایتل نیست، به خاطر باید اینجا امپورتش کنیم و این قسمت لایو وایر اتریبیوت تایتل و اینجا باید بریم کانتر کی چی هست؟ یک کانتر هست. خب یک چیز دیگه هم داریم اینجا که مانده کو هست اکتیو. ببینین اینجا ما یک کلاس اکتیو داریم که هر صفحه اکتیو می باشه. اگر بیایم اینجا ایره هم پاک کنیم و ببینین اینجا هر کدامش که اکتیو باید باشه این رقم رنگش کم تیره تر میشه. ببینین اینا، ببینین ایش کم تیره تر است اما ایش خیره است. این کارو هم باید کنیم که هر کدامش که اکتیو است اونمو رو باید نشان بده. او کارو میتونیم بگیم که if اگر بعد از او اینجا میتونیم بگیم که request is، اگر ریکوست ما is بعد از اون میگم سلش بود، در اون صورت چیکو که در اون صورت میگم که اکتیو اضافه کو و اینجا میگم که end f. درست؟ حالا بیاین ببینین ای اکتیو شد. و همچنین میتونیم این کار در کانتر هم کنیم که اگر f اینمی ریکوست ما مساوی بود با سلش کانتر، در اون صورت اکتیو به او اضافه کنه. اگر حالا بیایم ایره کلیک کنیم، ببینین ای تیره تر میشه و ای تیره تر میشه. ای بود از بخش پیج و پیج کامپوننت و لیاوت و همچنان از نویگیشن که شما میتونید که بجز از رفرش یک نویگیشن جور کنید که صفحه شما را لود کنه. درس امروزی به اینجا به پایان میرسه. وقت خوش داشته باشین. خدا حافظ.